محسن سازگارا با ماست، عضو شورای مدیریت گذار از واشنگتن. آقای سازگارا، چرا اروپا برای شروع تحریم سپاه سراغ این دو نهاد رفته؟ چقدر میتونه تحریم این دو نهاد روی سپاه تأثیر بگذاره به نظر شما؟ فکر میکنم بشه این بسته تحریمی رو که از دو هفته دیگه بعد از به تصویب رسیدن در شورای وزرای خارجه اروپا اجرایی میشه، شروع تحریم کل سپاه دونست. در واقع این هفت نهاد که حالا دوتاشو اکسیوس نام برده، اصلیاشو در کانتکست پهپاد هستن، در کانتکست و بستر و زمینه تحریمای روسیه قرار دارن و در واقع اتفاقی که میفته این است که اینها اضافه میشن به کمپانی‌هایی که نمیتونن کالاهای با کاربرد دوگانه رو خرید کنند که یک لیست مفصلی از این حیث برای روسیه تهیه شده و این هفت نهاد اگر هفتاش به تصویب برسه به اون لیست روسیه اضافه میشه. بنابراین جهت این تحریم ها جهت دخالت سپاه و جمهوری اسلامی و به خصوص بخش هوافضا و پهپادسازی در جنگ اوکراینه، نه کلیت سپاه و اعمالی که سپاه در حق مردم ایران میکنه. آقای سازگار، تو خبر قبل در مورد اقدامات تروریستی ایران در بریتانیا داشتیم. چقدر فکر میکنید که میخوام یه اشاره هم به اون بکنیم، چقدر فکر میکنید که این اخباری از این دست، اقداماتی از این دست که جمهوری اسلامی انجام میده میتونه تسریع کنه رسیدن به نتیجه در اتحادیه اروپا برای تروریستی اعلام کردن سپاه پاسداران، و آیا واقعا خود جمهوری اسلامی نگران همچین اتفاقی نیست؟ قاعدتا هستش. چرا؟ تحریم سپاه حادثه بزرگ خواهد بود. تروریستی خوندن سپاه توسط اروپا تأثیرات زیادی در همه ابعاد خواهد داشت و این مطلبی که در خبر قبلیتونم بود در مورد بریتانیا که البته خب الان از اتحادیه اروپا بیرونه و سایر خبرها، چون تروریست بودن جمهوری اسلامی البته مال امروز و دیروز نیست، مال سالیان ساله، یعنی از فردای پیروزی جمهوری اسلامی اولین ترور در خاک آمریکا صورت گرفت و بعدها هم بیش از 300 ترور مجموعاً در داخل و خارج صورت گرفته، قطعا تأثیر میگذاره. ولی این که اتحادیه اروپا الان بعد هر 27 کشور رأی بدن وزرای خارجش به این که سپاه رو در لیست سازمان‌های تروریستی قرار بدن، یه مقداری مشکلات داره. اصولا تصمیم گیری در اتحادیه اروپا همین مشکلات رو داره. مثلا لوکسانبورگ یک بار رأی نداده، یک کشور بسیار کوچک و موضوعی به تصویب نرسید در مورد ایران. یا کشورهای اروپای شرقی که حالا اسرائیل داره رایزنی میکنه با امثال بلغارستان، میتونن که رأیشون بشکونه رأی اتحادیه اروپا رو. یه مقداری هم مشکلات دیگه داره اتحادیه اروپا، یعنی حساب کردن که اگر سپاه رو سازمان تروریستی اعلام کنن، حالا غیر از بحث‌های تجاری و بسته شدن خیلی راه‌ها، هزینه‌های زیادی باید بگذارن برای اینکه اون وقت دیگه هر کس عضو سپاه، سربازیش تو سپاه بوده، رفت آمدی با سپاه داشته، نمیتونه به خاک اروپا بره. برآورد کرده بودن، حالا نمیدونم درسته یا نه، که نزدیک به 1,000 میلیارد یورو خرج اضافه برای اتحادیه اروپا خواهد داشت. البته بنابراین این داره نمیگم به اینکه ممکنه تصویب نشه، ولی باید منتظر مون دو هفته دیگه نشست وزرای خارجه اتحادیه اروپا چه تصویب میگیرن. ولی این نافی این نیست که به خصوص کشورهای مهم اتحادیه اروپا مثل آلمان، فرانسه، ایتالیا، اینها تحریم های جداگانه نگذارن. اونا میتونه خیلی موثر باشه.